وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل. यहाँ का जो मदरसा है मदरसा शातिबिया उनके तलबा का यहाँ प्रोग्राम है शार का गालिबन हमारे इस्तकबाल में रखा है। उसका थोड़ा सा नमूना हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। خدمت مهمانانی هستیم از علمای بزرگ اهل سنت کشور هندوستان. در خدمت 10 نفر از علمای برجسته و بلندپایه از اهل سنت استان کشور هندوستان هستیم که از 8 ایالت کشور هندوستان آمدن. مهمان ما در استان گلستان هستند و اومدن امروز در اینجا با مجموعه قرآنی شما آشنا بشن. برای اینها جذابیت داره که در این استان گلستان در کشور ایران چه برنامه‌های قرآنی و دینی داره صورت میگیره. ما امروز اینها رو دعوت کردیم در خدمت شما باشن. خیر مقدم هم میگیم خدمت این علمای بزرگوار که در خدمتشون هستیم و همه صاحب جایگاه و صاحب منصب هستن در اونجا و درخواست میکنیم که جناب حاج آخوند ایلمان مشرقی که به عنوان مسئول و مدیر این مجموعه هستند یک توضیحاتی رو نسبت به این مدرسه و تعداد طلاب و کارکرد این رو ارائه بکنن که علمای بزرگوار هم تو جریان قرار بگیرن. حاج آخوند مشرقی ما در خدمت شما هستیم. یه صلوات خدمت. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون
माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا
فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. बहुत ही आला है बस काफी بس گروه شعر نعت माशा قصیده آره قصیده آمده است. میگم اساتید اگه این ور تشریف بیارن که گروه تباشی از اون ور خیلی خوبه هر دل شما صلاح می‌کنه اطاعت می‌کنه ऐसे तवाशी जो नशीद पढ़ेंगे इधर आ जाएंगे वो लोग ऐसे बैठ जाते हैं वो लोग ऐसे खड़े हो जाते हैं हाँ ये बैठे ना گروه تباشی بهتون